سلام علیکم. ما ویدیو یاد ندارم از طریق خود خمونم خو دیروز خود شما را نشون دادم که مردم ها چیز جور ندارم چقدر خلاقیت نشون میده دارم چقدر دلچسپی داره و چقدر بلده خود خود بلده فامیل خود اقتصاد کمک میشه. امروز یک تر جایم دوم که اینا شما را بگه که کامپیوتر د کاروبارشون چقدر کارآمد داره سافت‌ویر د کاروبارشون چقدر کمک آمونه دیگه امروز هم دادم که شما از این دوستا پرسان کن نام دوست مکرست بسیار کتان همه اینا نامش که است جبرائیل دیگه ما از اینا امیر پرسانم که شما امروز اینجا استال زدن در اکسپوی همیار شما که است دمزی اکسپو برای مردم چی کمک میتونید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. از همه اول ما بسیار تشکر یادم از همیار کنکتینگ پیپل که اونا یک اکسپو رو که است برگزار کرده و برای از ما یک فرصت داده که ما اینجا استال بزنیم. ما از طرف قائد کامپیوتر اینستیتوت آف انفارمیشن تکنولوژی هستیم و مو امروز که اینجا استال زده هدف از ما این است که ما دو خدمات بتونیم برای مردم ارائه. خدمات اول از ما این است که مو برای هر کسی که بیزنس داره برای بیزنس از او یک سافت‌ویر جور کنیم. مثال میگم اگر شما در بیزنس خو میخواین یک وبسایت داشته باشید ما برای شما وبسایت جور می‌کنیم. اگر شما در بیزنس خو میخواین دیتابیس جور کنید دیتابیس جور می‌کنید. یک موبایل اپلیکیشن برای شما جور می‌کنید مانند که مثال شما بتونید در اندروید استفاده کنید. ما شما را ای آی تولز هم یاد میدیم که در بیزنس خو ای آی تولز چگونه استفاده کنید. اگر شما در بیزنس در دفتر یک نتورک کلان پسند ما نتورک هم برای شما انستال می‌کنیم. باز در بخش سوشال میدیا هر همکاری می‌خواید ما میتونیم در بخش سوشال میدیا همراه شما همکاری کنیم. یک چیز به نهایت مهم اگر شما می‌خواستین یک بیزنس از صفر شروع کنید ما میتونیم برای شما یک بیزنس پلان جور کنیم. بیزنس پلان 3 ماهه 6 ماهه یک ساله شما بیزنس خود مطابق موضوع رن کنید ان شاء الله تعالی ناکام نمیشه. و دیگه که است اینمی خدماتی که ما اینجا برای شما گفتیم اینمی خدمات ما برای شاگردان درس هم میدیم. اگر شما در حسین آباد کرنل یونس رود در قائد اینستیتوت آف انفارمیشن تکنولوژی بیاین ما در خدمت هستیم شما را اینمینا را درس هم میدیم. یک وقتی من زیاد نمیگیرم 2 پوینت خیلی مهم میخوایم. یک پوینت اولی است هر بیزنس وقتی کامیاب میشه که شما دیتا داشته باشید یعنی معلومات داشته باشید. باید دیات که بگیریم تمام شد. باید اگر شما دیتا نداشته باشین بر اساس دیتا تصمیم نگیرین همیشه تصمیم غلط است. شما باید دیتای خود را بگیرین ذخیره کنید من یک دیتابیس و اونمو دیتای خود شما باید تحلیل کنید یعنی انالایز کنید بعد از اون ریپورت جور کنید بعد از شما باید دیسیژن بگیرید تصمیم بگیرید که ما بیزنس را چی رقم انجام بدیم و نیکست استپ از ما چی باشه. یا دویم دیگه تمام کسانی که بیزنس اونر هستند کلان بیزنس اونر با اونر خیلی زیاد تشویق کنم که اونا اتلیست برای از خود یک دانه وبسایت جور کنند. وبسایت با معنای ازی است که شما یک آیدنتیتی دارین در یک مارکت. اگر شما وبسایت ندارین به این معنی است که شما در منی مارکت که هستن هنوزم لیگل نیستید. از ما خواهش می‌کنیم که از تکنولوژی استفاده کنید که این اصل تکنولوژی است. ما در خدمت شما و بسیار تشکر از استاد محترم. سلامت باشید. بسیار مهربانی. یعنی دومینش که جناب آقای سکندر ما پیش از اینا آمدیم که از اینا هم پرسان کنیم که این دوستا که کارهای دیجیتال منونا چیکار میکنن اینا بس چیکار میکنن. آقای سکندر شما که اینجا استال زدین شما میخواین چیز کار کنین در مردم چی فایده میرسونین یا قد مردم یا قد بیزنس مین‌ها شما چی کمک میکنین برای مرتکب بند است برادر یا سیستر دیسکاوت والا تعاون کنین بیلین که فقط فیملیشن درون برای بچا مرتکب و تایمینگ اشتا بریم پورا روز دیجیتالی آنلاین
دیگه مهربانی کده همزون چیز کم کس کنید که سیاست رو راحتی گوگل بیزنس پروفایل برای صرف و صرف خواتین دروازه واز और इस तरह की पे रेट्स वो जो तेरी मजबूरी है मार्केट निगम बिजनेस को ग्रो करना निगम बिजनेस को برای مرد کو رابان نسل برای مهربانی کده سیاست والا ساون वो फकत एड्स रन ना मुने बराए क्लाइंट्स को वो अवल बिजनेस हजार मु फामिम और बराए अवल एक स्पेसिफिक स्ट्रेटजी जोर मुने और मुताबिक हम जो स्ट्रेटजी वो बराए एड्स रन मुने किसमें खुद जो खबर इनकी सोशल मीडिया तो बड़े लोग स्कार में ना तो वो किसमें स्ट्रेटजी जोर इन बराए ना कि लोग अमु रकम अमु रिजल्ट की मो में खाइम उनमु रिजल्ट हम और भी दिया बराए क्लाइंट मो घर कस की भाषा बिजनेस रेज़ इकट्ठा बराए ज्यादा क्लाइंट कस्टमर बाया ज्यादा इंक्वायरी बाया इन्हीं मकसद ये अज़मोस्ता तो सिंपली इन्हीं रकम मो मुनी बराए क्लाइंट्स को की उनारा भले विजिबिलिटी इस नारा भले सोशल मीडिया ज्यादा मुनीम बराए इतना एंगेजमेंट ज्यादा क्रिएट मुनीम और बराए ज्यादा क्लाइंट्स पैदा मुनीम آفرین دیروز زمین یک دوست بود اندوالایش مششته بود از استرالیا هم بود او شکایت داشت که اولادها در اینجا درو یک لگ یک نیم لگ روپیه میدن نایگری یاد میگیره دلاکی یاد میگیره نه وزنا که در اینجا نایگری یاد میگیره او استایل بروری رو موی کٹ کدور یاد میگیره در استرالیا که مورا او استایلش نیه نیجی پیسه خورا मतलब شما چی جوانار چی نصیحت منیم कि नाईगरी याद बिगड़ा या इगो कार दिखा कर अम्मा जवाना नसीहत नुम की चीज़ की जरूरत ही वक्त हस्ता सिर्फ और सिर्फ बराए गुस्ताखों से अमनाई की सूची दरों में साइन दुरुन भाई अस्बालना के वज़ावात शुदा मसला कहरा अस्बालना रस्ता इनासे कुर्सी बनाए ख़वातीन सोशल अस्ताइना दरवाज़ा शुरू रिक्शा का कबिस्तान वाला तारुक के आलमा के बराए शुरू अस्ता जो टाइम है असुन चीज़ बराए के ने हम सोच खाली बोलना एक ज़ियाद ना मिचला ऐसा ऐसा स्कोप इस्लाम खत्म मुझे और दिगा इना अगर मैं खान ज़िंदगी ग्रो करने जाए मेरे से डिमांड सिस्टम से बने इंटरनेशनल मार्केट एक दिन प्रोग्राम दबारे औलाता बुद ना कि बड़े खानदोशी दमो चीज शादियाली अजयमी दिखना ना वो मुगफ्त की मो यगो तरिस्किल याद बिगरी की द यूरोप अगर राफ्ती बज़ूंजी उदकार बाया बिल्कुल बिल्कुल international की मो इंजी मिसले इज स्टोरी नाईगरी बड़े ब्रोरी याद बिगरा उदा मरियाबादम कारना भाई वो स्टाइल ब्रोरी तो मरियाबादम का सर ना बिल्कुल सर जी बिल्कुल एमी का मसला आदम द इंजी एक तो स्किल याद बिगरन कि चाहे तो यूरोप मोरा ऑस्ट्रेलिया मोरा हर जाए फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज हर जाए की मोरन वो स्किल बदर ची बुकरा चाहे एजुकेशन फील्ड मोरन या स्किल याद बिगरन और अनुमत अच्छी याद तशक्कुर जोर बच शुमो कैसे जवाली हम जिकार को स्टाइल को चीज मगर کار از ما خواهمیه که بزنس های مردم را مو کسی در سوشل میدیا یا در آنلاین کسی نا گرو کنه مطلب اگر در کویتا شیشته در پورا دنیا سرویس بده دیگه اگر اگو کسی این کار را که بزنس را یاد میگره یا مارکیتینگ را یاد میگره او در دنیا میتونه کار کنه دیگه مو گرچه این چیزا را درسم میدی و تروی افته امزی प्राइवेट इंस्टीट्यूशन कोर्स आ कैसा दे उन जगह देगा मी कारा याद मैंने कि इना द हर सर दुनिया बोर में तना बड़े बिजनेस है मर्दों मार्केटिंग करना व द पूरा दुनिया मार्केटिंग स्टाइल छी या मो कार छी ये फर्क न रहा तो कोईटा मो बिशनी बिले फेसबुक या बिले गूगल मार्केटिंग कनी द ऑस्ट्रेलिया बिशनी बिले फेसबुक बिले गूगल मार्केटिंग कनी द पूरा दुनिया एक कारा एक चीज देगा अगर शुमा वो चीज द इंज याद मिगरी नमूर में तनी द ऑस्ट्रेलिया में मी कार पेश कुबरी नमूर में तनी द यूरोप में मी कार पेश कुबरी द यूएस में पेश कुबरी देगा यानी कार از مو دینجه اگر مو اگودن کلاینت مورا اگودن کاستمر از استرالیا میلاومشه از یو اس میلاومشه از یوروپ میلاومشه مو امزینجی کارا از نارم مونی دیگه استم یعنی پیش مو دا پوزدن امیتر از قومات دوستایا کی از کارج د استرالیا یا بزنس د استرالیا و د یو اس مو زینجی بریز نا مارکیټینګ مو زینجی بریز نا اس یو موگا سرچ انجن اپټیمایزیشن اس ام موگا سرچ انجن مارکیټینګ و دیگه اس ام ام موگا سوشل میډیا مارکیټینګ ایمیل مارکیټینګ مو زینجی بریز نا سرویس میدی ये चीज खूबिया दरा या खूबी शमी है कि उना द पैसे कम कार दे विशमाया शहर की मोद पाकिस्तान जिसते हम खर्च जो चीज मुकम है वो कमतर मिगरी बस उना की द ऑस्ट्रेलिया जिसते उना अगर हम कार बंदी ना करना गिरांतर मिगरी मुझे खर्चम बाल हम खर्च मुकम ओके तशक्कुर सलामत बशिन नजर नुमाया इनी आगई के तो खतखिना दिस अवलातार डिजाइन में ना या कोई अजू शौक हमेशगी वाला है ना कि खातूनों बल्दे जी दम शुक्र है यही कारम अमी कारम अगर कसियात बिगड़ा वो मकसद बल्दे खाने को टिक टाक नान पैदा में हम तंदे बचे
تو این کارم آسونیه دیگه نه اگر ما یاد می‌داشت من بکنم لیکن ما یاد ندارم هر کس کی یاد داره این کار خالی هم نمی‌کنه تو خولتا چیز به صبح جمع کردید بچید ما خودم در اسکول در ड्राइंग उत्तर कमजोर بودم نه আমি 5 سال اسکول خواندم یک سیو یاد داشتم یک هم دیگه چیز جورش نمیتونست بزندی کسا که تر آرتستیک دیست داره نه بس ما خوش نمایی دیگه چون که خود من ناکام پردم دیگه خود ما یاد ندارم دیگه که من تشکر بچه سلامت نشی بسیار قدر یعنی بچه هم کدامی کارو او این توخی نیدرس شده اینا بایی سکاینا تشکر بچه دیروز با قوما کس از خارج یک کامنت کردم نه ما از تمام قوما خواهش دارم در دنیا کسی آزرا یک آزرا مهربانی کن خدیجه تو بخیلی نکن اینی اگر امروز بود کویتای کار کده شما خدا کنه افغانستان صد فهمی ترکن نه نمو کده شما بخیلی نه شما کده مو بخیلی کن مو شیعه سنی اسماعیلی نداره مو تمام معاصره مو افغانستانی کوتگی نداره مو تمام معاصره یک دیگه خو د کارای خوب البته مسابقه کنی لیکن منفی چال داری نکنی یعنی امروز ما شما را کامپیوترار نشود دادم یک بلوک چیزار نشود دادم امیدوارم که تمام شیم انشالله از این چیزا استفاده بتونیم و انشالله امیدوارم من را تشویق کنیم تشکر مهربانی